یک شاخ گل، برنامه شماره 457. این برنامه با همکاری عبادی، الهه، گلپایگانی، سیاوش، رضا ورزنده و محمد موسوی تنظیم شده است. آهنگ سگاه از مهدی مفتاح، ترانه از سیمین بهبهانی. اشعار متن برنامه از نظیری نیشابوری، فخرالدین خالد. غزل آواز از عماد فقیه، حافظ. گوینده فیروزه امیرمعز. ما به دل شادیم، از باغ و بهار ما مپرس. در جهان عشق زادیم، از دیار ما مپرس. دوش در یک بحر با او تا سحر می خورده ایم. نرگس مخمور او بین، از خمار ما مپرس. به دیگری رو نکنم که دیدم روی تو را. هوای بیرون نبود، هوای کوی تو را. نسیم صحرای تو که آمدم به کوی تو.
تنها نظری با ما داری، آشکار است چه ز ما پروا داری، خوی خوش روی چو گل زیبا داری، حسن خوبان همه را تنها داری. خواهم در بر من چون جان باشی، در کنارم چو گل خندان باشی، همه عمرم به سر این سودا شد که در این خانه شبی مهمان باشی.
داشتم از درد جدایی خروش، دل چو تو را یافت زبان شد خموش. غم نخورم غایب من حاضر است، مژده دل می رسد از لب به گوش. درد این خسته اجرا به دوان نزدیکم، وان کدورت چه تو دیدی به صفا میدهد بخت مرا مژده که از حضرت دور نامه ای میرسد و
نامه ای میرسد و پیک صبا نزدیک است. وان که سجاده تقوا فکند بر سر آب گرنه اخلاص تو ورزد به ریا نزدیک است زمانه دل. از در اهل ریا روی بگردان ای دل. از در اهل ریا روی بگردان ای دل. هر که دور است از این در به خدا نزدیک است. هر که دور است از این در به خدا نزدیک است. گر وجودم شود از عشق تو فانی غم نیست.
فنا در غم عشقم، که فنا در غم عشقم، به بقا هر جا که بود عیش خوش و روزگار خوش، آمد بدین دیار که باد این دیار خوش. هر جنس خوش که ابر و زمین جمع کرده بود، شد صرف این بهار که باد این بهار خوش. چون پیک نوبهار درآید به بوستان، از در آید و کشمش در کنار خوش. شاد و شکفته مطرب و ساغر طلب کند، یک سو نهد حجاب و درآید به کار خوش. او در وداع و من به جزع، کز می و بهار رطلی سه چار مانده و روزی سه چار خوش. ساغر کنم لبالب و گویم سبک بنوش، در موسم بهار نباشد خمار خوش. امروز چنانی که تو را بنده توان بود، در وصل تو با دولت پاینده توان بود. بی عقل به نور رخ تو راه توان برد، بی روح به یاد لب تو زنده توان بود. در مجلست از جان و ز دل بی دهن و لب، چون جام می لعل همین خنده توان بود.
مگرش هم ز سر زلف تو زنجیر کن یا مگرش هم ز سر زلف تو زنجیر کنم یا با سر زلف تو مجموع پریشانی خویش کو مجانی کو مجالی که یکایک همه تقریر کنه یا مجالی که یکایک همه تقریر کنه
برم ای زاهد و افسانه مگوی من نانم که دگر گوش به تزویر کنم امروز چنانی که تو را بنده توان بود، در وصل تو با دولت پاینده توان بود. بی عقل به نور رخ تو راه توان برد، بی روح به یاد لب تو زنده توان بود. در مجلست از جان و ز دل بی دهن و لب، چون جام می لعل همی خنده توان بود. به دیگری رو نکنم که دیدم روی تو را، هوای مینو نبود هوایی کوی تو را، نسیم صحرای تو که آمدم به کوی تو، بهار سیمای تو نموده رفت توی تو، من ره تو نمی‌پویم جز تو را نمی‌جویم.
برنامه شاخ گل شماره 457 را که با صدای الهه گلپایگانی و سیاوش همراه بود در اینجا به پایان می‌رسانیم.